بچه اینو حفظ کردید، خدایی حفظ کنید. یعنی یادتون باشه گفتم دونه دونه اینا رو حفظ کنید. این اولی چی بود؟ سرفیس، بعد کلینینگ. این دقیق باید حفظ باشید که بتونه تو مغز بشینه. کلینینگ. سومی چی بود؟ چهارمی نانو الکترون. بعدی آفرین. این چیزیه که میمونید. ترمال، چون نخوندیم. گفتم حفظی تمامه، ولی اینم کرکتریزش. خب شما اینو همینو که حفظی، همینو باید واسه پارت 2 گوبر حفظ کنید. پارت 2 اول 2 تا کیس استادی داده. اوکی. حالا اوکی حفظ کن. پارت 2 میشه رفت بالا. پارت 2 2 تا کیس استادی داده. مهم نیست، گفته نمیاد. ولی شما اگر وقت کردید تموم شد درستون، 9 تا فصل رو خوندید، برید این دوتا رو ببینید که ببینید چرا داره استفاده میشه. 2 تا مقاله است، یعنی نیازی هم نیست کلاساش هم باشید. من یعنی کلاسشو بودم، ولی پس کیس استادی ها رو میذارم اینجا. کیس استادی 1 با 2. خب خودش چیه؟ دوباره برمیگردیم. بازم دارم میگم ببینید درس 50 ساعته رو واقعا نمیشه تو چند ساعت بس، ولی این ایده بهتون میده که چجوری بتونید تمومش کنید، چجوری بشینید دونه دونه اسلایدها رو بخونید. پی دی اف اول شروع میکنیم. مهمترین قسمت اینتروداکشن بخونید، چون گوبر به زیبایی میگه میخوام چیکار کنم. اول فصل نوشته اول من میگم ریل سرفیس و آیدیل سرفیس چیه، یه سرفیس ایدئال و واقعی. بعدش هم میکرو جیومتری که ما نمیدونیم چیه. اوکی، ولی پایینش نوشته رافنس و ویوینس. پس ببندش، زیاد گندش نکن، همینقدر ساده ببین که وقتی اومدی سر کلاس، سر امتحان یادت باشه که چون اینا کلی سوال میدن. من امروز حالا ادوانس 2 بچه‌ای که دارن ادوانس 2 من الان نگاه کردم خیلی کلی سوال میده. چرا کلی سوال میدن؟ شما باید 9 تا، همینجوری که میگم 9 تا، شما باید الان یادت باشه سر سرفیس چی کارا کردیم، از چی شروع کردم. یادت نوشتم سرفیس چیه، پراپرتی ها چیه، هر کدوم چی جوریه. اون موقع وقتی سوال میبینی هول نمیشی، یادت میفته اول پی دی اف 1 بود، 3 قسمت، کل پی دی اف از به بسم الله تا تهش مینویسی، نمره کامل هیچ. بعضی درس‌ها مثل سرفیس نه، مثل ادوانس تو شما مینویسی سیلوده بر اساس مثل ساستینبل جوابته. یعنی یکی سی میشه، یکی که خوشگل بنویسه سیلوده میشه. پس یعنی واسه استاد مهمه این که خوشگل بنویسه. واسه همین میگم. حالا این 8 تا بود. ببین دونه دونه کوتینگ از کجا شروع کردیم؟ کوتینگا رو رفتیم گفتیم، بعد گفتیم ارگانیک کوتینگ. می‌بینی واسه هر کدوم اینجوری داشته باش. این بیشتر باز گفتم. پس شروع کرده ریل، اول خودش نمیشه ریل سرفیس و آیدیل سرفیس رو میخواد بهت بگه چیه، بعد از اون رافنس و ویوینس. حالا صفحه اول، صفحه دوم که میریم جلو میخوام سه تا چیزی اومده تعریف کرده. حفظ نکن. چجوری حفظ کن؟ جیومتریک سرفیس. ببین یک کدوم نوشته 2 dimensional geometry figure a place of point. من کلا ازش 2 تا کلید واژه حفظ میکنم. 2D geometry point. چون نمیفهمیمش این چیه. ما نمیفهمیم این چی جوریه. 2D point. همین. ببین 3 تا اومده نوشته جیومتریک سرفیس داریم، مکانیکال سرفیس داریم، فیزیکو کمیکال داریم. چرا باید بشینی کلش حفظ کنی؟ به جاش بیا بگو جیومتریک، 2D و پوینت. این 2 تا کلمه رو واسش بذار تو ذهنت باشه. مکانیکال چی؟ باوندری، اج و باوندری. اگه مولتیپل بده وقتی تو داری میخونی سری میفهمی. مثلا مولتیپل بهت میگه د مکانیکال مثلا اج و باوندری هست، تو ذهنت این 2 تا کانکت میگه آره هست. هیچ وقت هم نمیاد ازت بپرسه آقا مکانیکال سرفیس چیه. چرا نمیتونه بپرسه؟ چون کلا 2 تا سوال اوپن میده. نمیاد سوال اوپن بده که مکانیکال سرفیس چیه. اینجوری واسه خودتون تحلیل کنید. فیزیکو کمیکال نمیشه اینترفیس اج اند اج سرفیس. اومده 3 تا چیزی گفته یه دونه سطح
جیومتری داریم، یه سطح مکانیکی داریم، یه دونه فیزیکو کمیکال. حالا واسه اینکه بفهمیم چیه، میگه جیومتری بیشتر منظورمون یه عکس 2D از چند تا نقطه از بالا میبینیش. مکانیکال بیشتر بحثمون باوندری و اج ها هست، چون میخوام ببینیم مکانیکیش در مواجهه با انوایرمنت چیه. فیزیکو کمیکالش هم به فیزیکو کمیکال بیشتر بحثش چسبندگی و به اینترفیس. پس من کلا چند تا چیز گفتم: جیومتری 2D پوینت، مکانیکال اج باوندری، فیزیکو کمیکال اینترفیس. زدم صفحه بعدی، نشینی و حفظ کنی. و یه چیز دیگه ببین، دقت کن، اینجا یه دونه دوره نمیشه 3 دایمنشنال 3D. وقتی شما اینو باشی سریع بشین فکر کن، استاد ممکنه بهت سوال بده، بگه فیزیکو کمیکال 2D فلانی، جیومتریک 3D، تو میزنی خب این غلطه. گرفتی چی شد؟ چند نوع مولتیپل تو الان دیگه نیازی نیست. بزن بعدی عکس خیلی توضیح داد سر این که بگه ما یه سرفیس داریم، یه ساب سرفیس. همه حرفا که زدیم سرفیس و مثال و میخوام به قبلی بگم. سرفیس اومدیم صحبت کردیم، کلینش کردیم، کوتش کردیم. حالا اون کوتینگ میتونست هایبرید باشه، میتونست روش رافنس بسازیم، نانو باشه، یه سری پراپرتی میخواستیم بگیریم، یا میتونستیم ترمال قوی باشه توی دمایی. و در آخر هم میرفتیم عکس میگرفتیم، SEM TM STM SEM AFM، همه اینا رو، یا XRD، همه اینا رو صحبت کردیم. اینجا دوباره برمیگرده به بسم الله سرفیس و میخواد ازش ببین ما اینجا فانکشن داشتیم میگرفتیم، یادتون میاد؟ کوتینگ واسه چی به کار میره؟ 3 تا کار: یا دکوریتیو خوشگل، خب دومیش پروتکتیو، یا 3 فانکشن. اکثر اینجا بیشتر روی فانکشن داشت حرف میزد. به چیزای دیگه هم پی برده. تو کوتینگ به دکوریتیو رنگ و پیگمنت و دای بود، تو هایبرید، تو کروژن. یه جا گفتم 30 برابر استیل کروژن میده یک کدوم از هیبریدا هست، ولی بیشتر فانکشن ما میخوایم بگیریم اینجا. ولی ما فقط میخوایم پروتکتیو بگیریم فقط. پس چی شد؟ پروتکتیو. پس یادت باشه این پروتکتیو، اون یکی فانکشن. خب یعنی میخوام بگم اینجوری واسه خودت بساز، اصلا مهم نیست 3 ساعت اینجا. این شاید PDF 1 توی اپش نیست، یه برو تو اصلی یه ذره پارک اونجا. نه اوکی. صفحه بعدی سرفیس اند ساب سرفیس. یکی نوشته سرفیس لایر زون، یکی نوشته اینر لیمیت. اوکی، سرفیس لایر زون و اینر لیمیت. وقتی میخونی ببین چی نوشته: سرفیس لایر portion of the surface layer the volume of which is determined by the existence of a given microstructure or property. آخه یعنی چی؟ من نمیفهم، شما میفهمید؟ پایینیش این باید یک کلمه‌ای بکشی بیرون. منظورش ساده است، میگه یه جا شکل رو کشیده، گفته یه جا سرفیس لایره، یه جا اینر لیمیت داخلیه. ولی تعریفمون، من از سرفیس لایر یه چیزی یادمه، میگم سرفیس لایر چیزیه که با میکرو استراکچر و پراپرتیاش میتونیم بشناسیمش. 2 تا کلمه حفظ کردم، رفتم بعدی. وقتتون رو سر این چرت و پرتا نذارید. اینر لیمیت نوشته in addition to property variation 3 تا چیز جدید گذاشته: grain size, structural, presence of a specific defect. یعنی چی؟ یعنی 2 تا چیز داریم، سرفیس لایر داریم، اینر لیمیت داریم. اینو با میکرو استراکچر میشناسیم، با خدمت شما بگم یه سری پراپرتی هایی که یه سری پراپرتی های، اون یکی چیه؟ جدا از اینا گرین ساز. اصلا مهم نیست ما نمیدونیم گرین ساز چیه. این کلمات رو واسه خودت هک کن. تا الان فقط میخواستیم به یه چیزی برسیم. یه جسم یه سرفیس داره دوستان، یه ساب سرفیس داره، یه کور داره. این ساب، این هم سرفیس. اوکی؟ یادت باشه اکثر دیفکت ها، اینکلوژن، اکثر چیزا، کلی عکس گذاشته اینجا، اسمای خاص، میکرو فرکچر، رزیدوال افر، پوروزیتی، فورو، اینکلوژن، مهم نیست ما نمیتونیم. اتفاقا یه دونه‌ش هم اسمشو ایتالیایی نوشته، میکرو ایریتریو، همچین چیزی. همه اینا روی سرفیس اتفاق میفته. چرا؟ دوستان دارید به چیزی؟ همون من فکراتون. خب نه میگم یعنی دقت کن اینجا چون شروع درسه. چی؟ 2 تا 3 داریم. کو ببینم. اصلا مهم نیست بابا، اینا فرق 2 تا، این 2 تا 3 که فرق داره. 3 1 و 3 2.
ولی دو تا دو اینا میان درس میدن، روز بعدی 4 تا اسلایدش رو جابجا میکنن. عشقی اصلا نگران، یعنی فکرتون الان یه چیز دیگه بذارید که خب این تا اینجا سرفیس، ساب سرفیس، کور، 3 تا قسمت. اکثر دیفکت ها کجا اتفاق میفته؟ رو سرفیس. چرا؟ تنها دلیلش اینه شما همینجا توی این چیه؟ این تیکا میشه توش، اینجایی که دست گذاشتم اون زیر. خب بیرون خیلی ساده است، ولی میخوایم به اینجا برسیم. پس شما میخوای پروتکشن کنی، از کجا باید پروتکشن کنی؟ از سرفیس و ساب سرفیس، فقط از سرفیس نه. چرا؟ قدیم پارت 1 گفت یه سرفیس داریم و یه بالک که بحث A بر روی V صحبت میکرد، یادتونه؟ ولی الان داریم میگیم یه دونه سرفیس، ساب سرفیس، یه مقداری از این، یه تیکه از کور، 3 تا قسمته. خیلی حواست باشه. و کل قضیه فقط میخواد بهت کل این بخش یکی از 3 تا فصل فقط میخواد بگه سرفیس و ساب سرفیس فرق داره. و واقعا ما نمیدونیم سرفیس و ساب سرفیس، هنوز نمیدونیم چیه تا بریم جلو. هولو هوشن میگه اینر لیمیت از سرفیس. ببین توضیح شما داخلش میخونی، آره من سرچ زدم میشه بین ساب سرفیس کور. توضیح داده نه، سر کلاس توضیح داده نه. میگم یعنی چیزایی که شما بعدن، میگم فقط سرفیس نیست این درس، شما بعدن یه چیزی خونی فقط کلماتو مقایسه کن، کلماتو بردار لینک کن تو ذهنت، برو جلو. نشینی حفظ کنی تئوریتیکال سرفیس دیترماین، نه اصلا میپره، خیلی زیاده پی دی افو. خب بریم بعدی. حالا میخواد به یه چیزی برسه، بگه آقا ما کلی کار انجام میدیم، کل حرفش اینه ما کلی کارهای فورمینگ انجام میدیم، همه کار فورمینگ، پروسسینگ، و یه سری تغییرات ایجاد میشه. این تغییرات کجا ایجاد میشه؟ روی سرفیس و ساب سرفیس. واضحه نه؟ کل این صفحه داره این حرفو میزنه و میگه چیاشو تغییر میده. این سه تا رو یادت باشه، فقط بخون: جیومتریک فیچر، سرفیس اینتگریتی، میکرو استراکچر. مهم نیست چیه، هولوهوشی یادت باشه. و صفحه بعدی که خیلی روش صحبت کرد، گفت که چه اتفاقایی واسه سطح میتونه بیفته. اولیش اینه که میکرو استراکچرالش تغییر کنه. میکرو استراکچر چیه به نظرتون؟ میکرو استراکچر این واسه درس ادوانستون هم خوبه. ما وقتی اتم داریم اینا در کنار هم میتونه چند تا حالت باشه، یا SC سیمپل کیوبیک، اوکیه، یا میتونه BCC باشه. یعنی چی BCC؟ یا FCC باشه که این جلو حالت. یه دونه هم HCP که از 6 ضلعی بالا و 6 ضلعی پایینه. اینا 1000 تا در کنار هم قرار میگیره، چی میشه؟ میشه استراکچر ما، کل ماده ما. ولی وقتی شما یک تیکه از آهنو میبینی اینجوریه. چرا؟ بهش میگن گرین. 7 تا گرین داریم، 8 گرین داریم، اوکیه؟ چرا همش مثلا بری توش؟ چرا ببین اینا مکعبن دیگه، چرا مکعب تو هم نیستن؟ چرا میگن اینا یه نوع مکعبن، اینا هم یکن ولی یه باندی بینشونه؟ دلیلش رو میدونید؟ واسه همین میگم میکرو استراکچر خیلی مهمه. کل صحبتش اینه شما وقتی یه چیزی رو سرد میکنی، وقتی میخوای لیکویده یعنی اتم‌ها اینجوری ریخته، اتم‌ها یه دایره است، اتم‌ها ریخته. این اتم‌ها میخوام بیان کنار هم، یکی از این حالت‌ها که واسه آهن داره میگی میخوایم اینجوری بشینه. تا اینجا اوکیه؟ BCC 4 تا بشینه، خوشگل کریستال بشه. وقتی سردش میکنی، گرما رو که میگیری اینا آروم میشن دیگه، نمیلرزن، میان کنار هم و مکعب باز میشه. میگن به این نوکلییشن، یعنی حسه. یه سری حسه هایی داریم که از اونجا شروع میشه سولیدیفای، از اونجا اینا شروع میکنن دوره هم، از اینجا شروع میشه. بذار من اینجوری چی میزنم، ببین اینا شروع میکنن به درست همه جا مایه است، اینا آزادن، شروع میکنن اینا رو کنار هم با نظم میشینن. از این برم داره این اتفاق میفته، از این برم اتفاق میفته. وقتی به هم میخورن به یه سری باند، اینا کنار هم دیگه قرار میگیرن، به هم میخورن. فکر کن یکی از اینجا شروع کرده، اونم از اونجا کنار کرده، دارن به یه ردیفی میرن که هر کدوم اینا به هم گیر میکنن. در آخر چیزی که نگاه میکنی اینجوریه. تو دل هر کدوم از اینا همینه، مکعباست.
اتم‌ها اینجوری نشستن کنار هم خوشگل، نگاه کن از بالا. و اگه این تیکه رو من نگاه کنم این شکلی. فقط بس اینه یه سری باند این وسطه. حله؟ یه سری باوندری، یه سری مرز بینشونه. اینجا اوکیه دوستان؟ سخته؟ اوکی؟ خب اولین چیزی که واسه ما مهم اینه که این استراکچر، این میکرو استراکچر ما روی سطح چه شکلیه. خیلی تاثیر داره. چرا؟ تو بالک همیشه ثابته. اکثر مواقع ثابته. مگر اینکه دما تغییر کنه. یه دمای بالا بدی. ولی سطح همیشه داری روش رولینگ انجام میدی، پروسسینگ. اینجا مهمترین قسمت درس اینو میخواد بگه. پروسسینگ انجام میدی، رولینگ، هر چی. این میکرو استراکچر تغییر میکنه. تغییر یعنی چی؟ تغییر چند نوع داریم. یکی از تغییرها اینه که اینا شروع میکنن مثلا دیسلوکیشن اتفاق میفته. دیسلوکیشن چیه؟ تغییر ایجاد میشه، شما بهش فکر نکن، چون اینا خیلی بحث ادوانسه، واسه درس ادوانسه. اینا حرکت میکنن، یعنی در هر صورت تغییر میکنه. باندریا تغییر میکنه، اینجوری میشه باندریا ریز میشه، گرینا ریز، تغییر ایجاد میشه روش. پس کل حرفش اینه که آقا 3 تا چیزش تغییر میشه. یکی از مهمترین قسمتش میکرو استراکچرشه. صفحه 8شه. بعد میگه یه اتفاق دیگه میتونه بیفته، اینکلوژن ممکنه بیفته و اونجا تغییر ایجاد کنه. و قسمت 3 با سکندری استپس ها میتونه ایجاد کنه. اسما اینا رو یادت باشه. توضیحی که سر کلاس سر این قضیه داد فقط و فقط بر روی این داد که فرمیشن و چیزهای متفاوت باعث میشن که همون حرفایی که زدم روی سطح تغییر کنه میکرو استراکچرش. صفحه 9 و 10 فقط اومده صحبت کرده که آقا سرفیس و ساب سرفیس و کور خواصشون هم با هم فرق دارن. یه چیز ساده ای. یعنی ما داریم مثلا با این اصل میریم که سرفیس با کور میتونه فرق کنه. و قسمت 12 13 14 15 به نظر من این 3 صفحه مهمترین صفحه اینجا که 3 تا بخش دیگر رو به ما میگن. آره بالا، از همون بالایی که عکس هست سبزه میگه اینا رو که دیدی، همین باندریا، این باندریا اینجوری از این یک جسم مکعبه کنار همن. خب اوکی، باند کنار همه. این باندریا به هم دارن فشار میارن. شما اگه یه تغییر ایجاد بشه روی سرفیس، اینا تو فشار از بالا خالی شده، چه اتفاقی میفته؟ پایینیه میره بالا، تغییر ایجاد میشه و یک چیزی تو دلشون، یک فشار جدیدی تولید میشه. قبول دارید؟ یک فشاری تولید میشه. این فشار چیه؟ رزیدوال استرس. تا اینجا اوکیه؟ افراد زیادی رد میشه، من میبینم وقتی برمیگردید کل چیتون میفته. یک جسمی داریم، این گریناشه. آقا من دقیق نفهمیدم گرین چیه، مهم نیست، تو بدون ماده 1000 تا اتم از بالای سرفیس تا پایین سرفیس، تو هم اینا فشار آوردن، گرینا به هم فشار آوردن، گیر کردن، بهش میگن اکویلیبریوم. یعنی چی؟ یعنی بالانس، تعادله. وقتی من روی سطح رو تراش میدم یا رول میدم، هر کاری میکنم چه اتفاقی میفته؟ بالا یا کم میشه یا کشیده میشه یا ماشینینگ جدا میشه. پس از بالا خالی شده، یه تغییر ایجاد شده. کل سرفیس و ساب سرفیس همش از گرین تشکیل شده دیگه. همه مادت، یعنی بله بالک، کل ماده کلا همه جا، بله. ولی شما وقتی رو بالا تغییر ایجاد میدی، سب کن، این که هیچ. وقتی بالا، ببین این گرینا به هم داره فشار میاره. تا اینجا اوکیه؟ گرینا تو هم گیر کردن، دارن فشار به هم میارن. شما وقتی از رو میبری، گرینای بالا هضم میشه. وقتی تراشکاری میکنی یا فورمینگ انجام میدی، چه اتفاقی میفته؟ پایینیا، حالا رزیدوال استرس اینا ابسترکته، یعنی انتزاعیه. صبر کن معنیشو بفهم. اینا یکی میره بالا، یکی میاد پایین، اینا تو هم قفل میشن، یه جا به هم سفت میشن، یعنی تغییر ایجاد میشه و اینا میخوان خودشون رو دوباره تعادل بدن. و این اتفاق این بالاها میفته. چرا پایین نمیفته؟ چون وقتی تو اینجا دادی تغییرات شبیه آب دریا، وقتی سنگ میزنی موج میره تهش دیگه موج دیگه نیست. اینم همینه، وقتی تغییر دادی اینا به هم میپیچن، ولی اینجا تغییر میشه، بالک دیگه اصلا نمیرسه بهش. پس یه چیز جدیدی، یک سری فشارهای جدیدی ایجاد میشه.
پس تا الان فهمیدیم اگر رو سطح تغییر ایجاد شه، میکرو استراکچر زیرش فشارهای داخل تغییر ایجاد میکنه. تموم شد؟ تا اینجا اوکیه؟ حالا چه تغییر ایجاد میکنه؟ ماشینینگ، فرمینگ، هر پروسس، مهم نیست چه پروسسی، دو تا تغییر میفته. روی سطح کامپرشن اتفاق میفته. تا اینجا اوکیه؟ پایین تنسایل. کامپرشن، تنسایل. کامپرشن، تنسایل. اوکیه؟ ببین کامپرشن فشاره، تنسایل، این دوتا اصلا مهم نیست. خیلی شاید بگی آقا ما نمیدونیم، ولی کامپرشن بالا کامپرشن اتفاق میفته، پایین. تماما این درس و تا مکانیک داره اینو میگه. من واسهتون از رو میخونم. Under the influence of the loads present during machining shear. خب میگه گوش بده. میگه under the influence of the loads present during machining. میگه دو تا اتفاق میفته. shear force، این شیر، ببین میخوام بگم فرق اینا رو بدونی. این کامپرسه، اوکیه؟ بلدید؟ این تنسایله، اوکیه؟ شیرم ببین اینجوریه رو هم شیر میدی، اوکی؟ فرق این سه تا که کامل اوکی. کامپرسن، تنسایل، شیر. برش شیر. تا اینجا اوکیه؟ حالا اول که شما هر تغییری ایجاد میدی، ماشینینگ و رولینگ و اینا اکثرا یه شیر فورس داره روش میده. شیر فورس یه چیزی جلوشو میگیره به نام فریکشن فورس. پس فهمیدی فریکشن چیه؟ فریکشن یه چیزی جلو رو میگیره. این دوتا ببین اشتباه رو نوشته same direction but opposite direction. من به کی بگم دردم؟ این یعنی چی؟ same direction but opposite direction منظورش اینه که same magnitude but different position. یعنی چی؟ یعنی جفتشون اندازه‌هاشون هول و هوشن یکسانه، ولی فرقی که داره شیر در سمت ماشینه، خود جسم یه فریکشن میزنه. مهم نیست، مهم اینه یه نیروهای اونجا میشه اتفاق میفته که پلاستیک دفورمیشن اتفاق میفته و پایین الاستیک. پلاستیک چیه؟ الاستیک چیه؟ اجازه بده. فقط به اینجا میخواد برسه که این باعث میشه compression in the outermost zone. outermost zone یعنی چی؟ یادت باشه سرفیس و outermost zone همه اینا میشه outer. inner کور نمیشه، میشه ساب سرف. ببین دقیقا اینو میبینی؟ اینجا بهش میگه outer یعنی بیرونی، اینجا هولوشن درونی. مهم نیست، اینجا هست. در بیرون کمپرسن اتفاق میفته، پایین تنسایل. تا اینجا اوکیه؟ یه چیز دیگه هم یادت باشه، فقط اینو یادت باشه، نپرس میریم جلو. بالا پلاستیک اتفاق میفته، پایین الاستیک. کلا پس ببین اینو تا آخر باید یادت باشه، مهمترین قسمته. 4 تا فصل من کلا این باید یادت باشه. پس در این اتفاقای بالا چه اتفاق میفته؟ کامپرسن و پلاستیک دفورمیشن. این یکی تنسایل و الاستیک. اینو کامل تا تهش یادت باشه، مهمترین قسمت. خب یاد گرفتیم، کاری نداره که. در کنار چند تا حرف دیگه میزنه، میگه جدا از این اتفاقی که میفته و خب کامپرسن و تنسایل چی هن؟ اینا یک سری فورسن، نیروان که اون تو ذخیره میشه، بهش میگن رزیدوال استرس. یعنی استرس هایی که ریمیند، باقی مانده. چرا باقی موند؟ شما یه تغییری دادن، اون زیر اون تغییرات توش ذخیره شد. تا اینجا اوکیه؟ حالا داره اینجا بهت میگه که در کنار این رزیدوال استرس ممکنه باعث بشه تمپریچر زیاد بشه. تا اینجا اوکیه؟ وقتی شما ماشین کاری میکنی اینا یه فریکشن گفتم ایجاد میشه، یه اتفاق میفته و اون رزیدوال و همه اینا با هم دیگه باعث میشه تمپریچر بره بالا. همین که دما میره بالا باعث میشه، گوش بده، the heat that originate due to friction generally produce tensile stress. یعنی جدا از کامپرشن، جدا از تنسایل، اون هیتی که ایجاد میشه، هیت گرما ایجاد میشه، باعث یک چیزی دوباره به نام تنسایل هم میشه. پس یه تنسایل از بیرون هم داریم که هیت باعثش میشه. گرفتی چی شد؟ پس کامپرشن داریم، تنسایل داریم، یه دونه هم داریم که هیت باعث تنسایل میشه. کلا داریم راجع به نیرو حرف میزنیم. این سه تا رو حفظ کن.
روی سطح و ببین تنسایلش میشه سوپرفیشیال اینجا. اوکی. صفحه 15 مهمترین صفحه است. یک چیزی داریم که بهش میگن که 8 تا زون کشیده. خوب نگاه کنید اینا رو چی جوری باید بخونی. باید از تصاویر نگذر. از هر تصویری دیدی نگذر. ببین این تصویر اومده خوشگل از بالا به پایین کشیده. این یه سطح. اسم اینجا ببین. اینجا کره سوپرفیشیال شنیدی یا ساب سرفیس یکیه. اینجا هم سرفیس. اوکیه؟ این سرفیس اینم سوپرفیشیال. پس شش 3 قسمت. میگه 8 تا زون داریم. تو قسمت اول بهش میگه ابزوربشن. چرا ابزوربشن؟ چون چیزای اضافه میاد روی سطح این جذبش میکنه. تا اینجا اوکیه؟ دو قسمت داره. یه قسمت اکساید اتفاق میفته. یه جا بیبلی بهش میگن. آمورفوس و اینا. خب پس چه اتفاق افتاد؟ ابزوربشن اکساید روی سطح اتفاق میفته. تا اینجا اوکیه؟ هنوز رو سطحی ما. حالا مهمترین قسمت اینجا پلاستیک دفورمیشن. مگه نه؟ چرا نه؟ پلاستیک اول. بعدش چیه؟ این فرقش با اون چیه؟ این ما اون روی سطح این ابزوربشن اینا رو راجبش حرف نزنیم، ولی الان میخوایم یه نقشه کامل واسهتون بکشیم. ابزوربشن اکساید آمورفوس هم بهش میگن، به این تیکه اسم داره. بعدش پلاستیک دفورمیشن. بعدش چیه؟ بعدش چه اتفاقی باید بیفته؟ پلاستیکن جفتشون. خب یه فرقی با هم دارن که در آینده میفهمیم، ولی پلاستیکه. بعدش چیه؟ انتظار دارید الاستیک باشه. قبول دارید؟ الاستیک. این 8 تا قسمتی است که 8 تا قسمت رو گذاشته واسهتون. کنارش هم خواهیم چیزی. خب دقیقاً هم اومده گفته این 3 تا که همون 2 تاه دوستان، پلاستیک و الاستیک. فقط یادتون باشه پلاستیک 2 بار تکرار شده که میریم جلوتر میفهمیم چرا. این 3 تا رو کنار هم بهش میگن رزیدوال استرس. گرفتید؟ پلاستیک الاستیک دقیقا همون. Each of technology steps of forming modifies and alter the surface layers. The surface and surface layer have properties that result from the combined effect of all these steps and that are very different from those the core of the material. Surface and core با هم متفاوتن. خب میدونم. These properties are actually potential. از این یعنی این که این تغییرایی که ایجاد میکنه پتانسیله، میتونیم باید ازش استفاده کنیم. برو بعدی. همین. بعد میاد میگه که اوکی any real surface of solid is not perfectly smooth. خب هممون میدونیم هیچ سرفیس واقعی اسموث نیست. پس چیه؟ یک سری دیفکت وجود داره، یه سری ویوینس. اومده اینجا اینو نگاه کن. میگه این ویوینس بهش میگن ناهنجاری. اسپریتیز. ناهنجاری میتونه دیفکت باشه. دیفکت یعنی چی؟ شکست یا وید، هر چیزی. اینکلوژن، یه چیز از بیرون بیاد میگن اینکلوژن. میدونید که اینکلوژن میشه ماده های نان متالیک، بیشتر نان متالیک اینکلوژن معروفه. ماده هایی که همین گچ من اینجوری بکنم اینجا بریزه اینکلوژن میگن. وید، دیفکت، شکست، همه اینا. خب ببین اسمو ببین اینجا نوشته اسپریتیز یعنی ناهنجاری، یعنی هر چی. اینا چه جوری میتونه باشه؟ 2 تا، یا هوموجنس یا این هوموجنس، یا تو کل سطح یا نه یه تیکای سطح هست یه تیکای نیست. دوباره تو هوموجنس ها 2 نوعه، یا میتونه رندوم باشه یا اینجا نوشته ممکنه دیترمینیستیک باشه، یعنی یک قانونی رو رفته باشه جلو. تو خود رندومی ها 2 نوعه، یا ایزوتروپیک یا اینو آنتی، حالا اینجا اسمی که گذاشته آره آنیزوتروپیک. ایزوتروپیک یعنی از هر جهت، از این جهت یه مقدار داره دیفکت، از این جهت هم یه مقدار داره، ولی اون یکی اینجوری نیست. و توی ایزوتروپیک ها 2 نوعن، یا گاسین یا نان گاسین. آقا مهم نیست، یعنی اینو شما فقط اینو یادت باشه. هیچ توضیح خاصی راجع به این نداده، فقط گفته این کلاسیفیکیشنه. ممکنه راجبش مولتیپل کوئسچن بده.
ولی تو نیازی نیست بدونی چون توضیح راجبش نداده. فقط مهمه این که شما بدونی که این کلاسیفیکیشن چه شکلیه و اینو اینجوری نشین حفظ کن، از بالا بگو. دقیقاً همین حرفی که من امروز زدم بهت. دو تاش کن، پایین دو تا کن، دو تا کن، درختش کن. و اسپریتیز یعنی چی ناهنجاری؟ یک سطح رو که نگاه میکنی در میلیمتر اگه نگاه کنی احتمالا اسموس، یعنی صافه. خب تو میلیمتری نگاه کنی خیلی همینجا میلیمتری میشه دیگه نگاه کنی احتمالا صافه. ولی اگر شما در میکرو نگاش کنی یک پدیده ای هست به نام رافنس زبری. پس رافنس اگر بین میکرو و میلی نگاه کنی یه چیز دیگه هم میبینی بهش میگم ویوینس. فهمیدی؟ پس آیدیل سرفیس یعنی یه چیزی که اسموسه ولی میدونیم در ریل سرفیس همچین چیزی وجود نداره. چون میلیمتری نگاه کنی میبینی بابا میلیمتری صافه، ولی بیای زیر میلیمتری اول ویوینس رو میبینی، برسی به میکرون روی همون ویو فوکوس کنی رافنسه، زبریه. پس ناهنجاری سطح از دو تا چیز تشکیل شده، رافنس و دوتا رو باید جدا کنی، کانتریبیوشنشن باعث ناهنجاری شده. این قسمت صفحه بعدی اومده به خوشگلی کشیده، یه سطح رو کشیده، دقیقاً به همین حرفایی که دارم میزنم از رو که نگاه کنی. این هم که گفتم میلیمتر میکرون، اینم باید حفظ کنش چون اینجا تاکید کرده به شما. و اومده گفته که اومده اول به ویوینس رسیده، این مهمه، اون مهم به ویوینس رسیده. ویوینس خب حالا که وارد فهمیدیم تو کلش داره میگه آقا ما چجوری اینا رو اندازه‌گیری کنیم. چی من میگم ویوینس این چقدره، رافنس این چقدره، خودمونی مهندسی چجوری میخوایم بگیم، چی شو باید بسنجیم؟ ویوینس یعنی چی آقا جان؟ ویوینس چرا بالا پایینش رو نبینیم؟ چی شو باید ببینم؟ چیه میانگین؟ نه خب همون دیگه. پس آفرین، کلی سوال تو ذهنمونه. این چی شد؟ ویوینس. روی این هر اتفاقی که افتاده رافنس. اوکی؟ تو از این فاصله ببینی ویوینس رو می‌بینی، من برم زوم کنم تو میکرون رافنس. میلیمتر هم ببینم احتمالاً صافه، بالا بری بالای میلیمتر که بهش میگن ایدیال سرفیس. من که واقعا هیچ ریل سرفیسی نیست. میگه که این اسپیسی که این بین سطح 40 تا 100 برابر بیشتر از اینه. عدد حفظ کن، 40 تا 100 برابر. بنابراین این مهمتره واسه ما، اسپیس بینشون. گرفتی؟ پس همین الان سوال شده، یکی گفت چرا اسپیس بگیریم، یکی گفت بالا پایین بگیریم. دلیلش اینه چون اسپیس ها بیشتر از اوناست. 40 تا 1000 عذرخواهی میکنم، 40 تا 1000. ببین اینو میبینی؟ ویوینس سطح. ویوینس یعنی چی؟ موج بیفته. داره میگه آقا اینجا این فاصله دو تا پیکا، یه پیک داره یه پیک داره، یه پایین بالا داره. میگه این فاصله بین پیکا با خود پیکا ببینید چی جوری از یه سطح صاف رفته بالا، این از 40 تا 1000 برابر بیشتره. یعنی چی؟ یعنی شما یه سطح رو ببینی شاید اینجوری باشه، یعنی مثلا اینش خیلی کم باشه، 1000 برابر. یعنی این بیشتر نشون میده خودشو. پس کدومو باید تو بری اندازه گیری کنی؟ اونی که بیشتره، نه اونی که کوچولوه تغییر ایجاد نمیکنه. ایزی بگیرش، ایزی. این تموم شد. این ویو تا اینجا اوکیه. خود این 40 تا 1000 برابر و بعدش اومده گفته رافنس. ببین نمیخوام فکرتو پیچیده کنی ها، کلی راجع به چی حرف زدیم؟ راجع به اون سطح. میخواد بگه روی اون دیدی رافنس و ویوینس اون بالا و اونا باعث میشن که رزیدوال استرس هایی که کلی حرف زدیم، رزیدوال استرس ها به خاطر ماشینینگ و اینا میمد، اکومولیت بشه. یعنی چی؟ یعنی رو هم جمع بشه.
ممکنه مولتیپل بده چون خیلی خوشگله نوشته waviness as well as roughness is a significant cause of residual stress accumulation. نگفته cause of stress residual stress. ماشینینگ cause of residual stress نگفته. ببین میخوام بهت بگم اینجوری بخون. یعنی وقتی یه چیزی میخونی فقط نگو اوکی نمیشه cause of residual stress بقیه‌شو نخون چون سخته accumulation. چون کلمه accumulation سخته. سری میگی پس حتما waviness و roughness باعث رزیدوال استرس با اینکه باعثش نیست باعث اکومولیشن شدنشه. اکومولیشن یعنی جمع شه رو هم انباشته شدنشه. تا اینجا اوکیه؟ و can lead to cracking. crack اتفاق. سریع چند تا چیزی هست میگه میخوای ویوینس رو بگیری چی هست؟ این که هست میگه یه صفحه بذار اسم صفحه رو میذاره میگه یه دقیقا نمیشه profile should generally be measured perpendicular یعنی دقیقا perpendicular اجازه بده احسن چیه دیگه بلد perpendicular خب یعنی آمد 90 درجه یه صفحه بذار فکر کن آب موجی ببین آب بذار هرچی آب اونجا خیس کرد ورقو بکش بیرون منظورش اینه عکس هم گذاشته خوشگل بهت چی میده وقتی میذاری این صفحه این سطحمه میذاری روش میگیری همینو بهت پروفایلشو میده دیگه این پروفایل رو میخوام تا اینجا که اسم رو گذاشته میجر پروفایل میشه اکچوال پروفایلیه که ما میجر کردیم اسمه بعد اوریج لاین احتمالاً این همچین چیزیه میگه این به این میگن اوریج لاین که از زیرو شروع میشه بعد روشش لیست اسکوئر چرا ببین یه خط رفرنس تو بگیر این از خط انحراف داره میگیره خب این میگن R1 یه سری پیک داریم یه سری بهش میگن ولی چی بهش بگن دره و قله داریم قله و دره خب قله و دره ها این R1 این R2 این R3 اینا رو به توان دو کنید جمع کنید چه اتفاقی میفته میفهمید چقدر از یه سرفیس صاف فاصله گرفته سطحمون تا اینجا اوکیه و به این روش میگن لیست اسکوئر پس فهمیدی چی شد ببین یه سطح صافه این آیدیله ولی سطحی که ما داریم واقعیت چیکار میکنیم یک پروفایل یک صفحه میذاریم رو سطح به ما پروفایل سطح رو میده میاریم اینجا این سطح ما با این مقایسهش میکنیم چجوری اینو میذاریم وسطش یه سری جا R1 R2 R3 R4 میایم R1 رو به توان 2 R2 رو به توان 2 R3 رو به توان دونه دونه‌شو به توان یه عدد به ما میده اوکیه این عدد چی میشه نه چرا واریانس داریم اوکی به روشش میگن چی به ما میده نشون میده که چقدر اون سطح ما از آیدیالش فاصله داره دیگه اوکیه یا بهتره واریانس ما رو نسبت به صفحه آیدیل ولی در نهایت ویوینس رو داره ببین رافنس نه ویوینس رو داره به ما اینجا میگه چه شکلیه خب ولی اینجا شما چیزی که هست داخل اینجا اومده جلوتر دقیق نوشته سرفیس پروفایل رو پس از این روش تونستیم به دست بیاریم بعد میاد میگه که چیز خاصی نمیگه میگه به اون پیکا میگن پازیتیو به اون ولی میگن ولی یادت باشه یعنی دره بهش میگن نگاتیو بعد میاد جلو میگه دو روش داریم برای سرفیس رافنس یه روش کانتکتیه سمت چپ عکسش رو کشیده واسه شما یه روش نان کانتکته که احتمالاً یک چیز آپتیکالی یک نوری میزنن و یک بدون شک یک گانی داره یه دیتکتوری داره و در آخر شما میتونی رافنس و ویوینس رو تا جایی که میتونی به دست بیاری فقط چیزی که هست اینجا خیلی تاکید کرده احتمالاً سوال بده کانتکت که میخوای بگیری با نور یه چیزی داریم به نام لاندا میتونی بگی که چه نوری بفرستی نور خیلی طولانی مثل رادیاتور یا کوچولو مثل ایکس ری تو چه رنجی بفرستیم به میگن لاندا یا کات آف رو باید بری و تو ایزو بخونی چرا کات آف رو اگه تغییر بدی شاید یه سطح این شکلی باشه کات آف رو کوچیک برداری اینجوری بشه صاف بشه
کاتاف زیاد بزرگ برداری اینجوری بشه. حواست باشه. گرفتی چی شد؟ من سوال دارم. جان. الان این لاندایی که حساب می‌کنی که نان کانتکت بود، درسته؟ اون که اپتیکال بود. آپتیکال نور. کاتاف چی بود که گفت؟ کاتاف لانداش همون با اون لاند لاندش میاد. این کاتاف. باید شما برید تو ایزو برداری و فرق اینه اگر برداری یه عکس هست تو صفحه 27 خوشگل نوشته کوچیک اسکرچش میکنه کوچیکش میکنه یه چیز کریتیکاله بعد خودت نوشته ریپل میکنه. آره ریپل یعنی مچالش میکنه، یعنی نمیتونه بفهمه. اگه این باشه سرفیسمون لاندا رو اشتباه مثلا بزرگ برداریم اینجوری نشونش میده چون داره نور میزنه. نور اگه فیلم دیگه یکی داره میدوه سری ازش فیلم بگیری شاترمون سری باشه خوب خیلی آهسته میدوه، ولی اگه بتونه شاتر ما کلا دو تا ازش عکس بگیره یارو داره میدوه اول از گرفتی همینه. ولی خب این خیلی توضیح داد سرش یعنی خودشو کش سر این و در آخر به این میرسه که اوکی نوشته بی فور اپلیکیشن باید شما حتما این کار رو انجام بدی و به اینجا میرسه. اوریج رافنس رو حالا میخوایم در بیاریم پس اینو در آوردیم اوکیه جان. زمانی برام مهمه که می‌خوایم اون نوع پرتو رو انتخاب کنیم دیگه. کاتاف میشه لاندا میشه طول موج اون نوره کجا استفاده میشه تو نان کانتکت متد برای میجر کردن سرفیس. اینجوری برو تو در خب اینم از این و خب اینه اوکی این سطح منه. حالا به من بگید ما چیشو بریم حساب کنیم؟ چیه اینو برم حساب کنم که بگم این رافنسمه دوستان؟ ها؟ چیشو برم حساب کنم؟ این یه سطحمه اینم یه سطح دیگه است. کدوم رافتره؟ کدوم رافتره؟ بالایی رافتره. قبول دارید؟ رافتر زبطره. حالا سوالم اینه عددی من میخوام بسنجم کدوم رافتره؟ عددی چیشو حساب کنم؟ فکر کنم برای رافنس برعکس ویوینس باید این ویوینس ما کاری نکردیم. ویوینس اسپیس ها بود. آفرین. منظورم که اون بین این دوتا بود این میشه طول این. چرا؟ چه طولشو؟ چه طولش؟ چه طولش؟ ببین به نظرم یه اختلاف ولی و پیک مهمه و تعدادش تو ولی خب یه چیزی هم هست فاصله اون دوتا هم میتونه متفاوت باشه. اگه فاصلهش متفاوته دقیقا همین میشه که مسئول برای تعدادشون مثلا تو یه متر مثلا زیاد میان خیلی عالیه فکر کنید میان میگن از اینجا بگیر این فکر کن وایه اینم که ایکسه ها برو اینجا ببین میانگین خب ایزو بهت میگه از کدوم ارتفاع بگیری میانگین اینجا مثلا میشه 2 سانتی متر حله میگن رافنسمون آر ای ما 2 سانتی متر که نیست 2 میکرونه شنیدید آر ایش 2 میکرونه درس متال فورمینگ روش فلان 60 اون یکی روش میخواست بگه اگه یادتون باشه سند کاستینگ خیلی خوب بود درست میگم سند کاستینگ سند کاستینگ بد بود خب چند بود آرایش چند بود هولوش بالا بود یادمه فکر کنم چیه فکر کنم واسه جوئلری و این کارا 10 تا 2 تا میخواد 1 تا 2 آره خب این از کجا میسنجه از اینجا ولی یه مشکلیه که اینجا نوشته این هیچ اینفورمیشنی راجع به پیک و این نمیده. چرا؟ چون میتونه اینجوری باشه ببین چقدر تیغ میتونه اینجوری باشه میتونه فاصله اینجوری باشه ببین کلش میتونه توی یه میانگین باشه دیگه. پس روش های دیگه اومده آرزد اومده آرزد چیکار میکنه میگه برو بالاترین و پایینترین رو منها کن و همش رو جمع کن تا اینجا اوکیه. این واسه یوزفول واسه دیفکت تموم دیگه هیچی دیگه یادت نباشه. آرزد داریم این همه اینا که گفتم آر ای بود آرزد داریم بالاترین و پایینترین رو میکنه پس واسه چی به کار میاد واسه دیفکت تموم. بعدی آر مکس داریم ماکسیموم دیفرنس بیتوین پیک اند ولی میره میگرده میبینه کدوم بیشترین و پایینترین فرق کدومه به این میگن آر مکس. و در آخر اس رافنس اسپیسینگ اسپیس بین اینا رو میره میسنجه
صفحه 33. اینا پارامترهای رافنسن. آره پارامتر نه میجره. چجوری میجر میکنی؟ رافنس با آر ای. روش های دیگه چیه؟ پارامترهای دیگه که نشونش میده چیه؟ آقا میریم در آخر و به اینجا میرسیم. آخرین چیز با آر ای تنها میشه ولی بهت چیزی نمیده. فقط بهت مؤلف راجع به پیک و اینا، شاید تو پیک و اینا رو بخوای بفهمی پیک ولی کجاست. آر ای یه چیزیه که رافنس رو نشون میده. اونی که خیلی زیاد اینجوری بالا پایین باشه مثلا میشه رافنسش 200 300. دیدیم مواد رو با هم مقایسه میکنن. بله مقایسه همین الان میکنیم متال فرمین. ولی تو یه جا ببین، تو یه جا واسط مهم اینه که زبر یا زبر نیست. آر ای جوابتو میده. یه جا تو همونطوری که کشیدم تو برات مهمه اینجوریه یا اینجوریه. جفت اینا زبرن. ولی مثلا این سند کاستینگ بهت اینو میده، دای کاستینگ اینو میده یا اینجوری میده. میفهمی این زبرتر از اینه. ولی این که ممکنه اینجوری باشه، این زبرتر از اینه. قبول داری چرا؟ چون خیلی بزرگه. ولی تو میخوای ببینی، شاید مثلا میبینی این گرده، شاید به دردت میخوره گردتر باشه. آر ای بهت این چیزاتو نمیده. همونطور که گفتم باز آر ای یک چیزیه که به شما رافنس رو میسنجه، استاندارده. 3 تا روش دیگه است. آر زد ماکسیموم و مینیموم و نوشته واسه چی به کار میاد. وقتی تو دیفکت واسط مهمه، من نمیدونم چه سوالی سوال میده، دیفکت ما میخوایم بسنجیم، کدوم مهمتره؟ آر زد. آر مکس ماکسیموم، یه جا میگه ما میخوایم بزرگترین پیک با کوچکترین کمترین چیو بسنجیم، کدوم؟ آر مکس. یه کدوم میگه واسه ما تکرار شدنه مهمه، کدوم میشه به نظرتون؟ سوالو گوش کن. اینم نمیده ولی مثلا میگه واسه ما یه دونه اینه سطح، اینه سطح اینه. میخوایم ببینیم تو کدوم بیشتر تکرار شده، کدوم از این 4 تایی که گفتم. اسپیس. اسپیس آخرین چیزی بود که گفتم. گرفتی؟ آر ای، آر زد، آر مکس، اسپیس. نوشته یعنی اینجوری بخونش. برو بعدی. اس اس اسپیس. حالا اسپیس چی بود؟ نه اسپیس چی بود؟ خب ببین اصلا نیاز نیست فاصله چیزی گیر کردید بگید. اصلا تایپ نکن، نیازی نیست تایپ نکن، گوش بده. ولی نه جدی تایپ نکن، گوش بده. گوش بده جدی. فقط گوش بده جدی، به خدا اگه چی بود هست که تایم هست. شما چون میخوای بشینی بخونی اینا به نظر من تو ذهن آدم میشینه، میری میخونی گیر کرده ویدیو هست میری اون تیکشو. قسمت 2 تا روش گفته. این روشا رو بخونید. مثلا من اینجوری حس می‌کنم شات پینینگ، الکترو پالیشینگ، لپینگ اینا آپریودیکن، یعنی پریودیک نیست. روشی مثل میلینگ، ماشینینگ اینا پریودیک. همین در همین حد بخون برو. آره صفحه بعد. و در آخر اینجا میخوام وارد درسی که عاشقشید بشیم. وجود داره داداش. کوالیتی. اینجا میبینی بالا پایین میشه. خب یه سریا هست 10 فکر کن، یه سریا هست 12، یه سریا هست 6، یه سریا هست 7، یه کدوم هست 4، یه کدوم هست 16. یهو میری حساب میکنی میگی 40 تا 12 دارم، 30 تا 11 دارم، 20 تا 10 دارم. میگه خب بکش فراوانیشو، دیستریبیوشنشو. میای میگی 12 40 تا دارم، 11 30 تا دارم، 10 20 تا دارم. یه همچین چیزی میده. این چی میگه بهت؟ این شکل. این اسمش هست اینجا نوشته probability density. یعنی به شما میگه که احتمالاً رافنس، احتمالاً فاصله پیک تا وسط میانگیناً چقدره. فهمیدی چی شد؟ یعنی ببین اینو یه سرفیس یک
یه موج یه سریاش 12 سانتی متر فکر کن بالا هن. یه سری 11 سانتی متر، یه سری 10 سانتی متر. میخوای بری ببینی میانگین اگه 100 تا موجه، از 100 تا اکثرش چند سانتی متر بالاترن. این شکلی بهت میگه. این یک گاسیانه، یادتونه، که میگه بیشترین چیزی که اینجا تکرار شده این عدد مینه، این 12. اوکیه؟ فقط میخوام، نیازی نیست چیزی حفظ کنی، فرمول، فقط میخوام بفهمی که چرا گاسیان، کلمه گاسیان باش آشنا باشی. یعنی چی؟ چرا اصلا از دیستریبیوشن استفاده میکنیم؟ مثل که میخوایم بریم این رافنسی که اتفاق افتاده بیفته، ببینیم میانگیناً فاصله پیکا چقدره. تا اینجا اوکیه؟ نه مود، ببین مود میانگین مدیان توی تابع توزیع نورمال چی هن؟ یکسانن. این تابع چیه؟ این چیه تابع؟ درگیرش نشیم، گیریم، ولی این چیه؟ این چیه؟ نه اصلا این چیو نشون میده؟ فراوانی نمونه ها. میگه عدد 12 رفته از 100 تا پیک 40 تا این بوده. در قسمت اول میبینی از همه عددها بیشتر بوده، پس میگی مود اینه. 2 میانگین چنده؟ چون اگر اینجوری بود مود این میشد ولی میانگین این نمیشد، میانگین میشد اینجا. و حالا میخوام بگم این گاسیانه، گاهی وقتا گاسیان نیست، اینجوریه. یعنی ممکنه بیشترین 12 باشه ولی میانگین 13 باشه. فهمیدی چی شد؟ حالا دقیقاً تو اینجا بحثش ادامه کلا اینه که ما 2 تا چیزشو میگیریم، بهش میگن، یه چیزی بهش میگیریم کورتوسیس، یه چیز دیگه میگیریم اسکیونس. اس و کی رو یادت باشه. ببین سریع میگم که یعنی چی رو میرسونه، اصلا مهم نیست کوالیتیشو یادت میاد نمیاد، مهم نیست. گاسیان یا نورمال اینه، شکلش اینه. این باز میگم این چی رو نشون میده؟ فراوانی اون فاصله که چند بار تکرار شده. گوش بده، چند بار تکرار شده. حالا این اگر این شکلی دقیق باشه بهش میگن گاسیان. اگه کج باشه، چه بدونم اینجوری باشه، اونجوری باشه، این که نه، مثلا خیلی شارپ باشه، اینا دیگه گاسیان نیست، نان گاسیانه. تا اینجا اوکیه؟ یا شبه گاسیانه. واسه اینکه اینو بسنجیم 2 تا عدد داریم. یه چیزی به نام K داریم که بهش میگن کورتوزیس. کورتوزیس هرچی بالا باشه شارپ میشه، اگر بالاتر از 3 باشه، پایین تر از 3 باشه اینجوری میشه. تا اینجا اوکیه؟ قسمت 2 یه چیز دیگه هم ما اینجا داریم، اسکیونس یا اس بهش میگن، که میتونه مثبت باشه یا منفی باشه. عکس رو نگاه کنید اگه دارید، فقط اینو حفظش کنید. سمت چپ عکسه هست، خوشگل نمیشه. اگر مثبت باشه اسکیونس اینجوری میشه. ببین در آخر چی میگه به ما؟ ببین یعنی شما اگر بری تابع رو بگیری، نه تنها میفهمی میانگینه، میخوای ببین این سرفیس ماه، میخوای ببینی چند تا از اینها، چند تا از این موجها میانگینن چقدر فاصله دارن. میخوای ببینی مثلا بگی میانگین 12 تا، میانگین 13 تا، میری رسم میکنی. جدا از این که بهت اینو میده، با 2 تا چیز به نام اسکونس با کورتوزیس یعنی کا و اس، بهت 2 تا چیز دیگه هم میده. چی میده؟ عکس هست. اینجا گفته اگر اسکونس مثبت باشه یعنی میفهمی این شکلیه چیات، رافنسات. اگه اسکیونست مثبت باشه، اگر منفی باشه اینجا دقیقاً کشیده این شکلیه، یعنی بهتره. شکل رو میتونی ببینی. گاسیان شکل رو میده، کورتوسیس و اسکیونس گاسیان میانگین پراکندگی میانگین تو خود گاسیان این کورتوزیس و اسکیونس رو از خود اون چی برمیدارن؟ از خود گاسیانه برمیدارن. چرا گفتم این خود گاسیانه؟ وقتی اینجا کامل عکساشو کشیده، گفته وقتی مثلا کورتوزیس بیشتر از 3 این شکلی میشه یا کوچیک‌تر میشه. این تابع رو نشون میده، ولی ما واسمون این چیزا مهم نیست. مهم اینه که تهش چی؟ میری
همون پروفایل رو میگیری از رافنست، میذاری تو دستگاه واسه رسم میکنه، بهت 3 تا چیزی میده، رسمش میکنه و بهت عدد اس و کا میده. تو فقط باید الان با این درس بخونی که وقتی اینو میده یعنی میانگین رو نگاه کن بفهمی میانگین رافنسش چیه، اس رو نگاه کن شکل رو با اس و کا بگی چه شکلیه، شکل هم کشیده، یعنی میتونی بفهمی تیزه چه شکلیه. اوکیه؟ عکسا که جلوتونه اینا میشه statistical description of surface. تمام. صدق الله العلی العظیم. تمام. خب علی جون یه پاز بزنید حجمش زیاد نشه. پاس.